سلام، امروز در خدمتتون هستم و میخوام یک کوکی فوق‌العاده خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. کوکی ارده و فندق که یه شکلات خیلی بامزه کنارش داره که با هم میکس میشن و فوق‌العاده طعم خوشمزه‌ای داره. مواد لازم: کره دمای محیط، شکر سفید، شکر قهوه‌ای، آرد، کره فندق، ارده، بیکینگ پودر و جوش شیرین. اگر به جوش شیرین حساسیت دارین میتونین به جاش از بیکینگ پودر استفاده کنید و تخم مرغ. برای شروع کار اول باید کره دمای محیط رو بریزیم داخل کاسه همزن. یه مقدار که مخلوط شد شکر سفید و شکر قهوه‌ای رو اضافه میکنم. کره فندق و ارده رو اضافه میکنم. به هم زدن ادامه میدم. لازمه که سریع همزنم رو تمیز کنم که همه مواد با هم یکسان مخلوط بشن. گاهی وقتا به سر همزن مواد میمونه، به دور کاسه میچسبه، باید تمیزش کنیم و دوباره. الان نیاز به نصف تخم مرغ دارم. برای اینکه نصف تخم مرغ رو من اندازه بگیرم روی ترازو یه دونه تخم مرغ رو وزن میکنم. این تخم مرغ 50 گرمه. مخلوط میکنم زرده و سفیده تخم مرغ رو با چنگال تا جایی که میتونم با همدیگه مخلوط میکنم. بعد از مخلوط شدن نصفیشو میریزم توی کاسه دیگه و به مواد اضافه میکنم و به هم زدن ادامه میدم. تمام مواد باید با هم خوب مخلوط بشن. کره، شکر سفید، شکر قهوه‌ای و تخم مرغ باید یه مایع یک دستی رو به ما بدن. بعد از اینکه خوب مخلوط شدن بیکینگ پودر و جوش شیرین رو اضافه میکنم و آردو و با دور تند خیلی آروم هم میزنم. در حد مخلوط شدن آرد با بقیه این مواد فقط هم میزنم، نه بیشتر از اون، چون باعث میشه کوکیتون سفت بشه و در نهایت کوکی تردی نداشته باشین. خمیر من آماده است و باید الان گردش کنم و توی ظرف بچینم بذارمش توی یخچال برای استراحت. خمیر کوکی ارده و فندق آماده است و من الان میخوام از توی ظرف در بیارم، وزن کنم، 25 گرم گردشون کنم و بچینم توی ظرف و بذارم توی یخچال که استراحت کنه و خنک شه. بذارمش توی فرن بپزمش. خمیر خیلی لطیف و خوش عطر و بویی بچه ها هستین خمیر. بعد از پختم یک کوکی ساده بسیار با نمک میشه که روش یه شکلات زیبا میاد. توی این دیس دارم میچینم که بذارمش توی یخچال 1 تا 2 ساعت. بچه‌ها لازمه استراحت بکنه. خمیرایی که با کره درست میشن نیازه که خنک شن قبل از پخت که فرم ظاهریشون قشنگ بشه، وا نرن، بد شکل بشن. اگر استند میکسر ندارین با همزن دستی به راحتی میتونید این کوکی رو درست بکنید. فقط مرحله‌ای که آرد رو اضافه میکنید با دست باید انجام بشه. با همزن خمیرتون رو پخش میکنه، فرم نمیده و چون همزن دستی ها سرعتشون بالاست ممکنه باعث بشه که کوکیتون ترد نشه و سفت بشه. همیشه اینو بدونید موقعی که آرد رو اضافه میکنید خیلی آروم باید مخلوط بکنید. روی ظرفم و سلفون میکشم
و میذارم توی یخچال استراحت بکنه 1-2 ساعت. اگر فرصت پختنش رو نداشتین 1 شب هم میتونین توی یخچال نگه دارین، فرداش بپزین، مشکلی براش ایجاد نمیشه. شکلات رو روی بخار آب قرار میدیم. شکلات هیچ وقت نباید به صورت مستقیم روی حرارت مستقیم قرار بگیره، هیچ وقت، و فقط روی بخار آب و حرارت غیر مستقیم. کاسه‌ای که تو شکلات رو قرار میدین نباید کاملا کفش به آب بخوره و بخار آب هم از اطرافش نباید بیاد به سمت داخل، چون شکلات رو میسوزونه. اجازه میدیم تا شکلات کامل ذوب بشه. یک قاشق چایخوری روغن مایع داریم که بهش اضافه میکنیم. کمک میکنه که شکلاتتون براق تر بشه. از روی حرارت بر میدارم. اجازه میدم یه مقدار خنک شه، چون میخوام داخل قیف پلاستیکی بریزم. یکم هم میزنم تا شکلات هم خنک بشه، داغ نباشه، که هم بتونم قیف رو دستم بگیرم اذیت نشم، هم گرمای زیاد شکلات پلاستیک رو ذوب نکنه. یک قیفه 1 بار مصرف رو داخل 1 لیوان یا پارچ بذارین که راحت تر بتونین مواد رو داخلش بریزین. با یه لیسک کل کاسه رو از شکلات پاک میکنم و میریزم داخل قیف. ترکیب طعم شکلات و فندق فوق‌العاده است بچه‌ها. حتما انتهای قیف رو گره بزنید که وقتی شکلات رو داخل قالب میخواین بریزین از انتهای قیفتون بیرون نریزین. با یه قیچی سر قیف رو میبرم و خیلی آروم شکلات رو میریزم داخل قالب. از هر مدل قالبی که دوست دارین میتونید استفاده بکنید. کوکی که پخته میشه، کوکی ارده و فندق، در نهایت اندازه این قالب ها میشه و من این دوتا رو هم سوار میکنم. شکلات رو ریختم داخل قالب و باید بذارم توی یخچال تا خودشو بگیره. بعد از اینکه خودشو گرفت، کوکی ارده و فندقی که پختم روش سوار میکنم و یک کوکی بسیار فوق العاده میشه. به کوکی ارده و فندقم آماده است. از فرده رو بردم و گذاشتم خنک شده. الان میخوام این شکلاتای بامزه هم که درست کردم بچسبونم بهش. یک کوچولو با ترش، به این وسیله میگن ترش، فندکه که تو کار قنادی آشپزی ازش استفاده میشه و یک کم که شکلات نرم شه این کوکی به راحتی بهش میچسبه. وقتی خنک میشه شکلات به راحتی از توی قالب سیلیکونی در میاد. ترکیب طعم فندق و شکلات با هم فوق العاده است. اگر بخواین کوکی ارده و فندق رو میتونید به تنهایی سرو بکنید بدون شکلات، سلیقه‌ایه. کوکی ارده و فندق و شکلات ما آماده است. دمای پخت این کوکی 150 تا 160 درجه و تایم پختش به نسبت اندازش متفاوته. این کوکی ها رو من الان با 20 دقیقه تایم پختمشون. امیدوارم که بپزین، حسابی یاد بگیرین، تمرین کنید و توی خونتون عطر و بوی این کوکی راه بیفته و کنار خانواده‌تون از خوردنش حسابی لذت ببرین. نوش جونتون.